خب این قسمت از روبینا کست از استودیوی روبینا بیرون اومدیم به دعوت هلدینگ ماموت. در خدمت دو تا عزیز بزرگوار هستیم، جناب مهندس محمد قاهری وی پی آف دیتا سولوشن به همراه جناب مهدی رادمند پروداکت دیتا منیجر. در خدمتتون هستیم، بفرمایید. زنده باشید. منم به شما سلام میکنم، خیلی خوش آمدید به ماموت و خوشحالم که امروز در خدمت شما هستیم. حالا بریم جلوتر ببینیم میخوایم چی همچنین خیلی صحبت ممنون. خواهش میکنم. منم به نوبه خودم خیر مقدم عرض میکنم خدمتتون و امیدوارم که ضبط این برنامه بتونه برای دوستانی که میبینن مفید واقع بشه. مرسی، خیلی ممنون. یک سری سوالهای اولیه با هم دیگه بریم جلو. این حوزه تقریبا دیده شده تو ایران خیلی جای کار داره، ابهامهای زیادی تو این حوزه وجود داره، افرادی که به طور واقعی بشه بهشون گفت متخصص هم خیلی زیاد نیستن. با یک سری سوالهای پایه شروع بکنیم، جلو بریم و در ادامه یک مقداری بحث و چالشی تر میکنیم. بریم آقا. مهدی جان، اولین سوال اینه که خیلی علاقه دارن وارد فیلد دیتا بشن، ولی خب دیتا هم قاعدتاً شاخه‌های مختلفی داره. 3 تا از شاخه‌های اصلیشو به راحتی میشه گفت دیتا آنالیست، دیتا ساینتیست و دیتا انجینیر هست. تفاوت این دوتا رو یه مقداری میتونیم برامون توضیح بدین لطفاً؟ بله حتما. خدمتتون عرض کنم که ببینید کلا زمانی که میخوایم وارد حوزه دیتا بشیم، خب دقیقاً طبق فرمایش شما 3 تا حوزه تخصصی مختلف هستش که ما در واقع میتونیم به این حوزه ها ورود کنیم. دیتا زمانی که در واقع در سیستم های عملیاتی روی وب یا حالا ساختارهای مختلفی که دیتا داره، ساختار یافته، نیمه ساختار یافته و بدون ساختار، زمانی که این اطلاعات ایجاد میشه، یک پروسه‌ای رو باید طی بکنه تا این اطلاعات در واقع بشه تبدیلش کرد به یک مفاهیم قابل کاربرد در بیزینس های مختلف. هر کدوم از این مسیری که طی میکنه تا این اطلاعات خام در واقع تبدیل بشن به یک سری اطلاعات کاربردی و یک سری مفاهیم قابل درک برای کاربران، نیاز به یک تخصص خاصی داره. تهیه ابتدایی این اطلاعات توسط دیتا انجینیر اتفاق میفته که خب یک سری تخصصهای خاص خودش رو داره، یک سری ابزارهای خاص خودش رو باید یاد بگیره و در واقع اطلاعات رو از ریسورس های مختلف تهیه کنه، در دیتا ویرهاوس ها قرار بده که خب حالا این نیاز به آموزش داره که این اصلا چی هست، و بعد این اطلاعات کلین شده و مرتب شده در اختیار دیتا آنالیست ها قرار میگیره. دیتا آنالیست ها افرادی هستن که در واقع کار با یه سری ابزارها مثل پاور بی آی، اکسل و دانش مثلا آمار و علوم کامپیوتر رو دارن، البته میتونه حوزه های دیگه هم باشه، و در واقع تحلیل اطلاعات رو شروع میکنن، اثرگذاری اطلاعات رو هم دیگه، این اطلاعات رو آنالیز میکنن و در واقع در اختیار کاربران قرار میدن. در واقع اون اطلاعات تبدیل به مفاهیمی میشه که مورد کاربرد داره. دیتا ساینس در واقع افرادی میتونن باشن که به وسیله یک سری زبانهای برنامه نویسی مثل آر و پایتون از این اطلاعات در واقع الگو در میارن، الگوها رو استخراج میکنن و میتونن بحث پیشبینی رو یک سری از مسائل رو داشته باشن که خب هر کدوم از این حوزه ها که خدمتتون عرض کردم نیاز به یک تخصص، دانش و ابزارهای خاص خودش رو داره. در کل پس همه واقعا هر 3 حوزه روی دیتا دارن کار میکنن، ولی هر کدوم وظایف خاص خودشونو دارن که خدمتتون توضیح دادم. تقریبا میشه گفتش که دیتا انجینیر میاد با این قضیه شروع میکنه که بیشتر کارهای دیتابیسی انجام میده، سرش تو کدشه، میاد فرایند ETL رو انجام میده، یعنی یه بخش کاملا بیسد آن کده. قسمت بعدی دیتا آنالیست میاد میگه که یه سری ابزارها استفاده میکنه، ویژوالیزیشن یکی از وظیفه هاشه که انجام میده، و دیتا ساینتیست میاد حالا سراغ قسمت آماری داستان میره که میره حالا با آر و پایتون. خیلی خلاصه شدهش همین درسته؟ یه نکته من میخوام اضافه کنم. مشخصا یه مفهومی که شاید کمتر بهش توجه میشه اون بحث بیزنس نالجه. یعنی این که خب زمانی که ما داریم سمت تحلیل داده میریم، سمت دیتا ساینس میریم، مشخصا اون تحلیلگر داده ما باید اون بیزنس و اون
در واقع موضوعی که داره توش کار میکنه رو به خوبی بفهمه و باهاش ارتباط برقرار کنه. شاید ما تو لایه دیتا انجینیرینگ اونجایی که در واقع با را دیتا سر و کار داریم اون فرآیندهای واکشی دیتا رو انجام میدیم، اون ETL رو انجام میدیم، بحث دامین نالج و دونستن اون بیزنس کمتر اهمیت داشته باشه، هرچند بی اهمیت هم نیست، اما هرچی میریم بالاتر و تو سطوح اون هرم در واقع تیم دیتا میریم جلوتر و میخوایم سمت بحث دیتا ساینس بریم، مشخصا بحث بیزنس نالج هم پررنگتر میشه و به نظرم باید بهش اهمیت ویژه بدیم. تقریبا میشه گفت این حلقه گم شده است. یکی میگه من پاور بی آی بلدم، این قسمت رو بلدم، سرویس های مایکروسافت رو کامل مسلطم، ولی خب تهش وقتی به بیزینس مسلط نباشه خروجی مطلوبی که باید رو نمیتونه ارائه بده. دقیقاً با تو موافقم. یعنی دوستانی که واقعا در حوزه تحلیل فعالیت میکنن اگر اون شناخت لازم رو نسبت به بیزینس نداشته باشن، واقعا شاید همیشه روی چارچوب خاصی، یعنی کار خاصی رو نمیتونن ایجاد بکنن. یه سری استانداردهای خاصی که به صورت آموزش بهشون منتقل شده رو فقط میتونن کار بکنن و اون تحلیلی که جدای از اون بحث‌های آکادمی باشه رو واقعا نمیتونن پیاده بکنن اگر این تیکه دانش اون بیزینس رو نداشته باشن. دقیقاً اون جایی که باید سولوشن درست رو در واقع نمیتونن ارائه بدن. بله. چون خیلی شاید بشه گفت درکی از عمق فاجعه، اینکه چه اتفاقی قراره بیفته با این دیتایی که الان موجود هست، خب همچنین علمی نداشته باشن، خب خروجی هم که باید حاصل نمیشه. دقیقاً. خیلی ممنون، مرسی. محمد جان، اینکه دیتا آنالیز توی هر شرکت چه نقشی داره و چه ارزشی رو میتونه خلق بکنه، یکم راجع به این میشه لطفاً توضیح بدین؟ آره، مشخصاً ما وقتی یه سری در واقع موجودیت ارزشمند، یه سری اجزای ارزشمندی داریم که توی یه صندوق دربسته هستند، اینا مشخصاً اول بار اصلا کسی نمیتونه ارزششون رو ببینه، نه کسی میتونه بشمارتشون، نه کسی میتونه بفهمه که با اینا چی کار میتونه بکنه. من به نظرم میاد اون زمانی که دیتا انجینیر اون دیتا رو میاره و در اختیار اون تحلیلگر داده ما قرار میده، اون وظیفه‌ای که اول از همه اون دیتا دیده بشه، ویژوالایز بشه، کشیده بشه روی یه سری نمودار و به نمایش گذاشته بشه، اولین جاییه که ما اون صندوقچه رو باز میکنیم و اون برق نور اون دارایی ویژمون رو میبینیم. خب به نظرم همین گام خیلی مهمیه واسه اولین مرحله که داده به تصویر کشیده بشه. مشخصا تو همین لایه هم وقتی طرف اون فردی که داره این کارو میکنه بیزنسه رو یه ذره بفهمه، رنگ و بوی همین چیزی که داره به نمایش میذاره هم خیلی جذاب‌تر میشه. خب ببین، ما میگیم اولین مرحله ما یه سری اینسایت از اون دیتا به دست میاریم، یه سری دید پیدا میکنیم. مراحل بعدی اینه که ما با تحلیل کاملتر اطلاعات بتونیم بیایم یه سری اینفورمیشن به دست بیاریم. حالا جایی هست که میرسیم به نقاط تصمیم سازی، یعنی ما قراره بتونیم با اون دیتامون بر اساس اون دیتامون یه سری مقایسه انجام بدیم، بر اساس اون یه سری آروم آروم سمت پیش بینی بریم. خب پس به نظرم تحلیلگر داده یه گام خیلی مهمی که میتونه برداره بعد از اینکه یه دید کلی روی اون دیتا داد، اینه که یه سری آگاهی و یه سری اطلاعات رو در اختیار اون بیزنس قرار بده که تصمیم سازی رو براش آسون‌تر بکنه و انگار ما یه چراغ قوه‌ای رو میدیم دست این تحلیلگر دادمون که توی یه محیط تاریکی داره میندازه که ما جلومون رو بهتر ببینیم، انگار مسیر رو داره برامون روشن‌تر میکنه. و خب تو گام‌های بعدی هر چقدر که این کار به سمت حرفه‌ای شدن بره، خب ما سمت پیشبینی بهتر میتونیم بریم، سمت پیشگیری میتونیم بریم. یعنی ما بحث پریدیکتیو آنالایسیس و پریونتیو آنالایسیس رو میتونیم تو گام‌های بعدی از کارهای خیلی مهمی قلمداد بکنیم که بچهای تحلیل داده میتونن دنبالش برن، که عملاً این ته نداره و واسه آدمایی که خصوصاً جستجوگر و کنجکاو هم هستند و علاقه دارن تو عمقی از در واقع اطلاعات شروع بکنن به جستجو، فرآیند بسیار جذابیه. اصلا یه نکته به نظر من خیلی جذابی که هست، وقتی دیتا رو میایم ویژوال میکنیم، اون ویژوالیزیشن روی دیتا انجام میشه، اگر بیزینس رو ندونیم باتلنک ها رو نمیتونیم پیدا کنیم، گلوگاه ها رو واقعا نمیشه پیدا کرد.
و این یه حجم خوبی از ارزش اون حجم زحمت خب میاره پایین دیگه. باز اینجا یه ریفری بزنم به اون صحبتی که گفتین بیزینس رو واقعا باید بلد باشیم، همینطور که خیلی دلایل زیادی داره که اون بیزینس رو ما باید بلد باشیم. یه نکته که هست، حتی ما ممکنه اشتباه بکنیم. ببینید ما ممکنه با یه سری تحلیل به این نتیجه برسیم که دو تا دیتا بر هم دیگه تأثیری دارند و این رو بیایم به عنوان یک نتیجه ارائه بکنیم که اگه بیزنس رو بدونی متوجه میشی که داری نتیجه اشتباه از دیتا برداشت میکنی و بنابراین این یه راستی آزمایی مهم هم هست که اگر ما خودمونم اون بیزنس رو بلد نیستیم حتما باید کنار آدمی بشینیم که اون بیزنس رو بلده و گام به گام استپ بای استپ با هم اینو ببریم جلو. کاملا درسته. مهدی جان، الان در این لحظه تقریبا میشه گفت رشته تحلیل داده تو ایران وجود نداره. حالا دانشگاه شهید بهشتی اومده یه رشته گذاشته زیر مجموعه ریاضی، ولی خیلی فراگیر هم نشده. تقریبا میشه گفت از چه رشته‌هایی با توجه به تجربه‌ای که شما دارین، از چه رشته‌هایی میتوان به تحلیلگری داده رسید و اون رشته میتونه خیلی کمکشون بکنه تو این مسیر؟ ببین واقعیتش اینه که حالا تو تجربه‌ای که من تو سالهای گذشته داشتم در این حوزه کار کردم با دوستان مختلف، این که واقعا بگی رشته خاصی باید حتما خونده باشی که بتونی وارد این حوزه بشی، به نظر من نه، واقعا نمیشه محدود کرد. ما دوستانی داشتیم که در حوزه‌های فنی مهندسی خوندن یا علوم انسانی خوندن، ولی اون علاقه‌ای که به اون حوزه بیزینسی پیدا کردن و علاقه‌ای که نسبت به دیتا و در واقع دانشی که میشه از دیتا پیدا کردن و علاقه‌مند شدن و وارد این حوزه شدن. ولی مشخصاً تو این حوزه خب یه سری دانش‌ها میتونه کمکت کنه و باعث بشه که تو بهتر پیش بری، سریعتر پیش بری. یکیش مثلا میتونه رشته های فنی مهندسی صنایع باشه، یکیش میتونه ریاضی باشه و علوم کامپیوتر. مشخصا آدمایی که به این سه تا حوزه آشنایی بیشتری داشته باشن، خب کار با ابزارها و اصطلاحاتی که در واقع در این حوزه دانشی هستش براشون راحت تره و خیلی سریعتر میتونن پیش برن. ولی در نهایت هم به نظر من واقعا علاقه اون آدم به این حوزه هاست. وقتی که میبینه اطلاعات وقتی کنار هم دیگه قرار میگیره و مهمتر از همه حل مسئله خیلی مهمه. یعنی شخصی که وارد حوزه دیتا میشه واقعا باید علاقه‌مند به حل مسئله باشه که بتونه از یه سری مفاهیمی که هیچ معنایی نداره بتونه معنا رو استخراج بکنه و در واقع ارائه بده به سازمان‌ها که در جهت بهبود پیشگیری در سازمانشون استفاده کنن. یعنی به یک مدلی میشه گفت که رشته دانشگاهی صرفاً کمک میکنه که از نقطه صفر شروع نکنیم. دقیقاً. و حالا خیلی هم جلو نمیندازه. این نیست که بگیم آقا چندین سال جلو میندازه، نه، با یک سری از اصطلاحات آشناییم، یک سری از فضاها برامون آشناتره، ذهنمون یه سری چیزا رو شنیده فقط. بله دقیقاً. خودش کم اهمیت هم نیست دقیقاً. ولی اونجوری نیست. ولی نمیشه محدود. آره یعنی اگر دوستی رو داریم که در مثلا میگم علوم انسانی، علوم تجربی، تحصیلات دانشگاهی داره ولی به این حوزه علاقه‌منده، نباید ناامید باشه. اگر واقعا علاقه‌مند باشه با یادگیری یه سری علوم آکادمی تو کلاس‌هایی که بیرون میذارن، کارگاهایی که برگزار میکنن و کسب تجربه، میتونه خیلی خوب وارد این حوزه بشه و پیش بره. یه موضوعی که هست الان خیلی‌ها فکر می‌کنن واسه اینکه وارد تحلیل داده بشن باید برن اول پایتون یاد بگیرن و یه چیز خیلی رایج و کاملا اشتباه ترند شده. و آره مثلا من خیلی وقتا مصاحبه میکنم، طرف میگه که آره من پایتونم شروع کردم که مثلا توی جذبش یه مقدار کارش جلوتر بیفته. ولی مشخصا من فکر میکنم امروز با پیشرفتی که ابزارهای تحلیل داده داشتند و دارند، اینا ابزارهای خیلی در دسترسی شدند. حالا نه برای تحلیلگر حرفه‌ای داده شدن، ولی واسه این که هر کسی که داره توی بیزنسی فعالیت میکنه بتونه از ابزارهای تحلیل داده استفاده بکنه و بره جلو. این الان خیلی فراهم شده و خیلی کسایی که تا حالا داشتن با اکسل یه سری داده‌هاشون رو روش کار میکردن، به نمودار میکشیدن، اینا امروز ابزار خیلی بهتری هم در اختیارشون هست که میتونن کاملتر از اون استفاده بکنن. و چه بسا من بین دانشجوام آدمایی دارم که از این شروع کردن و اصلا مسیر شغلیشون سمت تحلیل داده حرکت کرده. واسه همین میخوام تاکید کنم که بله، منم معتقدم این که آمار خونده باشی خیلی خوبه، ریاضی خونده باشی خیلی خوبه، کامپیوتر مهندسی خونده باشی خوبه، ولی این که شما لزوما نیاز به این داشته باشی واسه شروع کار، نه، اینطوری نیست. خیلی عالی. مسیرهای شغلی خیلی واضحه.
مثلا میگه حسابدار، میگه من دارم حسابداری میخونم که برم جلو بشم سرپرست حسابداری، بشم رئیس حسابداری، بعد بشم مدیر مالی یه روز بشم مشاور، هر چیزی. فروشنده میگه آقا من دوست دارم مدیر فروش بشم بعد برسم به این قسمت. هر کدوم یه مقداری واضح تر از دیتا. میشه یه مقداری صحبت کنین راجع به این که یک دیتا آنالیست توی لانگ ترم میتونه تبدیل به چه آدمی بشود، میتونه در چه پوزیشنی بشینه؟ ببینید ما 2 مفهوم رشد شغلی رو اگر باش آشنا باشیم که یکی رشد افقیه، یکی رشد عمودیه، این یه مقدار کمک میکنه که با خودمون صادقانه تر بتونیم در واقع اون مسیر شغلی رو انتخاب بکنیم. تو حوزه دیتا مشخصا یه مسیر افقی وجود داره واسه رشد، یعنی اینکه شما روز به روز دانش‌های خودتون رو از جنس دانش فنی، دانش در واقع تحلیل داده، از جنس آماری، از جنس ابزار در واقع هارد اسکیلز مربوط به تحلیل داده، از جنس ماشین لرنینگ، اینها شروع کنید تقویت بکنید و آدم حرفه‌ای تری بشید. تو همین راستای رشد افقی یه مقوله بسیار مهم رشد سافت اسکیلز هست، یعنی مهارت‌های نرم ما توسعه پیدا بکنه. خب شما وقتی میخواید یه داده‌ای رو تحلیل بکنید، هرچند که شما اون بیزنس رو هم متوجه بشید، باید جلسات پیاپی و بسیار زیادی رو با اون استیک هولدرها یا اون کسایی که دارن نیاز رو از شما طلب میکنند، یه نیاز تحلیل داده رو، باید باشون جلسات مداومی داشته باشید. باید از جنس حل مسئله در واقع بتونید توانمندتر بشید، از جنس ارتباط برقرار کردن، از جنس تیم ورک با تیم تحلیل داده. و این مهارت‌های نرم به نظرم یه بخش مهم از رشدیه که یک فرد میتونه داشته باشه تا از یه پوزیشن جونیور به یه پوزیشن سینیور تغییر کنه. خب پس یه بخشیش واسه آدمای جستجوگر بی انتهاست از جنس رشد افقی که تو چقدر حرفه‌ای تر بشی، چقدر مسائل رو بهتر درک کنی و چقدر تحلیل بهتری داشته باشی. سالها پیش توی جلسه نشسته بودم، آیه مهندس احمد حجتی از آدمای قدیمی تو صنعت، ایشون یه حرف جالبی زد. گفت که توی بیزنس ما توی ایران خیلی سریعتر از اون چیزی که فکرشو بکنی تو رو از اون پوزیشنی که هستی برمیدارن، میذارن سرپرست، میذارن مدیر، و تو به محض اینکه میای یه سری موفقیت کسب بکنی تو اون پوزیشن، به عنوان یه مهندسی که داره لذت ساختن رو میبره، به عنوان یه تحلیلگری که داره لذت تحلیل رو میبره، سری بیزنس میاد تو رو برمیداره میذاره سرپرست تیم تحلیل، سری بیزنس تو رو برمیداره میذاره مدیر. خب و یه نکته که هست، شاید خیلیا چالش خیلی مهمی داشته باشن با این رشد عمودی. من دوست دارم زودتر مدیر بشم، زودتر یه در واقع موقعیت مدیریتی رو داشته باشم، در صورتی که اگر لذت اون کار و اون فعالیت تحلیلی رو آدم‌ها درک بکنن، اتفاقا شاید یکم دلگیر شن چرا من زود ارتقا پیدا کردم. ولی خب مشخصا امکان ارتقا پیدا کردن وجود داره. یه موضوع دیگه هم که هست، مرز کشیدن بین پوزیشن‌های داده چندان کار آسونی نیست. یعنی شما نمیتونی یه دیتا انجینیر رو کامل مرز بکشی از دیتا آنالیست جدا کنی، یا یه دیتا آنالیست رو مرز بکشی از یه خطی کامل از یه دیتا ساینتیست جدا کنی. یعنی یه سری فعالیت‌هایی ما انجام میدیم توی هر کدوم از این سمت‌ها که مشترک با گام بعدیه که داری شما اون 2 امدادی رو طی می‌کنی. بنابراین این امکان تغییر مسیر توی استک دیتا هم وجود داره. یعنی شما میتونی بعد از یه مدتی آروم آروم ماشین لرنینگ یاد بگیری، شروع کنی تو حوزه در واقع هوش مصنوعی کار بکنی، نه میتونی توی همون حوزه تحلیل داده با بیزنس‌های جدیدتری آشنا بشی و به در واقع کسی که جنرال نالج بیشتری داره و میتونه تو حوزه‌هایی با دید بیشتری فعالیت بکنه وارد بشی. به نظرم همینقدر که ما میگیم شاید نامفهومه، همینقدر هم فرصت‌های زیادی تو این حوزه وجود داره. مشخصاً بیزنس نوعیه، مشخصاً تازه داره توی دنیا به صورت ویژه بهش بها داده میشه و ابزارهاش هم خیلی خیلی در حال توسعه است. و من فکر میکنم این یه فرصته که تو بتونی خودت جایگاه خودت رو توی اون تیم بسازی و دغدغه رشد عمودی هم نداشته باشید. اگر شما تو حوزه‌ای که دارید فعالیت میکنید
موفق باشید خیلی زودتر از اون چیزی که فکرشو میکنید بیزنس شما رو به یه مدیر و یا لول‌های دیگه ارتقا میده. خیلی نکته مهمی بود این قضیه که یک سری چالش‌های کاری وجود داره برای کسایی که در کار تحلیل داده دارن فعالیت میکنن. نکته اول چیه؟ خیلی از شرکت‌های کوچیک یک نفر رو میارن میگن آقا شما به عنوان تحلیلگر شروع کن به فعالیت. سابقه کار داری 2 سال 3 سال به عنوان مثلا دیگه میشه گفت مید لول رو رد کردین، سینیور بیا یه نفر سینیور هم من بستمه، ولی به قول شما اون لذت رو نبرده، اون پله هایی که باید رو طی نکرده. این سافت اسکیل هنوز اونجوری که باید به دست نیامده. بعد توی جلسه میخواد دیتا بگیره، میبینه همه گارد دارن، برای بار اول رفته نمیشه. میره جلسه بعدی دیتای اشتباه میدن، میره یه جای دیگه اصلا باش بد رفتار میکنم یا آقا نمیخوایم به دیتا بدیم. و اینا واقعا اتفاق افتاده. برای اکثر افرادی که توی این حوزه کار کردن فکر نکنم چیز خیلی غریبی باشه. بله. این چالش‌های کاری و فکر کنم واقعا فقط با این سافت اسکیل میشه کاور کرد. آفرین، اون مهارت تعاملی که شما گفتی واقعا کلیدیه. مهارت خیلی کلیدی میشه. و حالا اینجا یک سری اشتباهات میتونه رخ بده. اشتباه از این جنس میتونه باشه که آقا ویژوالیزیشن اشتباه باشه، اینکه من نمودار اشتباه رو نشون بدم، همونطور که محمد جان فرمودن، اینکه بیایم مثلا یه جایی ما یه نتیجه گیری اشتباه بکنیم. چه جوری مهدی جان به نظر شما میشه از این اشتباهات جلوگیری کرد؟ من که سوپروایزر قوی ندارم توی یک شرکت و میخوام رشد بکنم، جای خوبی هم برای رشد داره، اینکه آقا یه سیستمی باشه خودم برای خودم تعریف کنم، یه خط فکری باشه بخوام خودم اینو هی ارتقاش بدم. چه جوری جلوی اشتباهات رو تا جایی که میتونم، نمیگم 100%، چه جوری میشه جلوی اشتباهات رو گرفت؟ ببین اشتباهاتی که به این صورت پیش میاد واقعیتش اینه که همش باید خودت آرندی کنی، یعنی تحقیق کنی از این ور اون ور. و من خودم به شخصه همیشه خودم رو جای یوزر میذارم. اگر قراره که یک داشبوردی تهیه بشه، یه ویژوالیزیشنی تهیه بشه، حالا تو سطوح مختلف در واقع میشه این طراحی‌ها اتفاق بیفته. اگر قراره یک داشبوردی رو من در اختیار مدیر ارشد سازمان بذارم، میشینم ساعت‌ها راجبش فکر میکنم که چه چیزهایی برای مدیر ارشد سازمان میتونه ارزشمند باشه، چه چیزهایی رو بیشتر ممکنه مد نظرش باشه که ببینه، آیا به دیتیل نیاز هستش، تو این سطوح اطلاعات اصلا نیاز داره ببینه، و چه رنگی رو استفاده کنم برای چه دیتایی، از چه ویژوالی برای نمایش چه اطلاعاتی استفاده کنم. اینا همش مواردی هستش که در واقع به نظر من طبق تجربه به دست میادش. و اینکه بخوای بگیم پیشگیری بکنیم اجتناب ناپذیره. واقعا آدم در طول زمان هستش که اینا رو یاد میگیره. برای خود من بارها اتفاق افتاده که با اینکه مثلا روی موضوعی فکر کردم و یک ویژوالی استفاده کردم، ولی وقتی رفته دست کاربر، اون اثری رو که باید براش داشته باشه که در لحظه با یک نگاه بتونه اون حس درست و سنس درست رو از در واقع اون داشبورد بگیره نگرفته و نظراتش رو گفته، دیدم که خب آره درست میگه. بعدن که نشستم فکر کردم دیدم که دقیقا نظراتی که داره میده با اون دیدگاهی که من داشتم خیلی متفاوت هستش. یه علتش این بوده که من مثلا اون حوزه بیزینس رو هنوز خیلی کامل آشنا نبودم بهش و خب اون شخص تجربه بیشتری داشته. به نظر من با فکر کردن، بنچمارک کردن و مطالعه کردن در واقع میشه به وسیله این کارها تا جایی که میشه جلوی خطاها و اشتباهات رو گرفت، ولی اجتناب ناپذیره، واقعا پیش میاد و باید تجربه کسب کرد. چند تا نکته جذاب اینجا بود به نظر من. اولیش اینه که واقعا اینکه خودمون رو جای یوزر بذاریم. خب این خیلی نکته مهمیه. من همیشه به کسایی که حالا دارم بهشون آموزش میدم این قسمت رو میگم فکر کنین شما جای برای مثال مدیر عامل یک هلدینگ نشستین، شما جای همچین آدمی نشستین، چقدر وقت دارین؟ مهمترین نکته اینه دیگه آقا، شما وقتی که باید به 10 تا 12 تا 15 تا هر چند تا شرکت زیر مجموعه که دارین به همه اینا برسین، آیا میتونین بیاین تا ریز اطلاعات رو ببینین؟ دقیقاً. من میگم مثلا این دیتا ویژوالیزیشن ماهیتش برای این داستانه که شما بیاین دیتا رو همه رو نشون بدین. حالا هر جایی که اون حسی که باید و نمیداد دیتا، اونجا رو برین دریل داون کنین، برین ریز بشین، دیپ بشین، دیتیل اونو بیارین، نه اینکه از همون اول همه چی رو نشون بدین با جزئیات 1000 تا KPI بریزین. دقیقاً. و هیچ کدومش هم خب احتمال خوبی فایده ای نخواهد داشت. یعنی اون خروجی که ما میخوایم و نمیتونیم بگیریم. دقیقاً. و خب یک سری سایت هم هستن که خیلی میتونن کمک کنن. برای مثال خود BCG بوستون کانسالتینگ گروپ میاد آقا یک سری مدل سازی میکنه
معروف ترینش هم فکر کنم خود ماتریس BCGه که میاد اصلا تو حوزه ریتیل تقریبا حرف اولو میزنه، میگه آقا هر چیزی داری میفروشی تو این حوزه توی این 4 تا کاتگوری قرار میگیره به راحتی و چه تصمیم گیری های مهمی میشه روش انجام داد. اینها رو خیلی خوبه که برن آقا یکم علم روز رو ببینن، با اینکه مثلا این شاید برای بیشتر از 30 سال گذشته باشه ولی هنوز این مدل سازی انقدر قوی بوده کاملا داره جواب میده. کاربردی مخصوصا خب سایتایی که آمریکایی هستن دارن تولید علم میکنن رسما، یعنی جای مختلف، مثلا برای مثال توی پوشاک آدیداس داره تولید علم میکنه و به صورت خیلی قوی داره این کار رو انجام میده، میگه آقا علم اینه، همه دارن اصطلاحاً پشت دست آدیداس بازی میکنن. خب حیفه این که یه نیروی جونیور میخواد یه سری چیزا رو یاد بگیره از اینها دوری میکنه و فقط متکی میشه به علم خودش و اون سازمانی که هست. و قطعا ما هیچ کدوم بزرگتر از خیلی از سازمانهای مهندسی و مشاوره‌ای که توی آمریکا هست و کارشون اینه به احتمال خوبی میتونیم بگیم نیستیم. حالا راجع به ماموت این حرفو نمیتونم بزنم ولی قطعا اکثر شرکت‌ها رشدیم قطعا. بله. یه سیگنالی که میخوام اضافه کنم اینه که میگن که یه برنامه‌نویس جونیور اگه لحظه اول کدش جواب داد لذت میبره، میگه ایول موفق شدن. ولی یه برنامه‌نویس سینیور اگه لحظه اول کدش جواب داد میگه یه جایی اشتباه کردم. تو دیتا هم اگر مشخصا جایی یهو دیدید داده خیلی نرماله، خیلی توزیع عالی داره، چقدر همه چیز عالیه، بدونید یه چیزی اشتباهه. آره خیلی ممنون. یه قسمت از این صحبت ها بریم جلوتر. خیلی وقتا دیگه بحث انتخاب میشه. الان پوزیشن های زیادی برای دیتا باز هست. معمولا شما یه سرچ که بکنید میبینید چه تعداد زیادی از شرکت ها جاب آفر گذاشتن، میگن آقا دیتا آنالیست میخوایم و همینجوری با مزایای خیلی هم خوب هست خیلیاش. به نظر شما چه فضیلتی دارد انتخاب مدیر، سازمان یا صنعت؟ یعنی آیا میشه اصلا اولویت بندی انجام داد برای این سه تا؟ انتخاب خود من اکثرا مدیر بوده، یعنی صنعت‌های خوبی بوده، خیلی حساسیتی روش نداشتم، تو صنعت‌های مختلف کار کردم، یاد گرفتم اوکی، ولی حس میکنم چیزی که کمک میکنه قد آدم بلند بشه اصطلاحاً میتونه مدیر آدم باشه. نظرتون اگه بگین. خب یه مربی خوب داشتن قطعاً چیز بسیار ارزشمندیه. من شاید اوایل دوره کاریم مجبور بودم خیلی چیزا رو خودم پیدا کنم و واسه همین چون سختی اونو کشیدم، وقتی یه جایی یه مربی کنارم قرار میگیره، یه آدمی که بیشتر از من بلده، خیلی قدرشو میدونم، خیلی سعی میکنم ازش یاد بگیرم. در کل وقتی یه عزیزی میخواد تازه کارشو شروع بکنه یا وارد یه بیزنس جدید بشه، یه عبارتی هست که منم از امید هاشمی مدیر عامل ماموت دیجیتال یاد گرفتم، دوست عزیز و درجه یک خودم. بهش میگیم که آقا وقتی میخوای وارد این بیزنس بشی به چند تا چیز نگاه کن. یکی این که بله در راستای علایق تو هست یا نیست. یکی این که آقا اصلا پرداختی این چقدره، حقوقش تو رو راضی میکنه نمیکنه. یکی این که داری با چه تیمی کار میکنی، با چه آدمایی کار میکنی، با چه کسایی کار میکنی. لزوما اون مربی فقط مدیر نیست. من امروز واقعا از افتخارات تیممون اینو میدونم که وقتی یه نفر وارد تیم دیتا ما میشه میبینه که داره با کلی آدم حرفه‌ای کار میکنه و هر کدومشون کلی چیز داره که بهش یاد بده و عضوای جدیدمون هم همیشه چیزایی داشتن که به بقیه یاد بدند. و این که مشخصا با چه مدیری داری کار میکنی، یعنی تک تک اینها به نظرم میتونه هر کسی با خودش خیلی رو راست بهشون وزن بده و من در واقع اون برند شرکت یا مجموعه‌ای که داره توش فعالیت میکنه هم ممکنه برای عده‌ای وزن داشته باشه، قطعاً بی اثر نیست. یعنی شما وقتی وارد یه بیزنسی میشی این که در آینده کاریت کجاها بتونی بری، این که تو چه برندایی کار کرده باشی موثره، ولی مشخصاً اگر داریم در ابتدای کار به این که چطوری شروع کنیم، چطوری رشد کنیم، چطوری قدمون بلند بشه، چطوری عمق اطلاعاتمون زیاد بشه، من مشخصا میگم تمرکز رو بگذارید روی این که با چه تیم و چه آدمایی دارن کار میکنم و مدیرم کیه. به نظرم اینا خیلی خیلی میتونه رو آینده کاری تاثیر داشته باشه. در ابتدای کار شاید این خیلی مهم نباشه که شما توی چه بیزنسی فعالیتتو شروع میکنی.
خوبه که در راستای علاقت باشه و در راستای اون چیزی باشه که میفهمیش. مثلا من از کامیون خوشم میاد، از بیزنس‌های تولید خیلی خوشم میاد، از صنعت خودرو خوشم میاد. خب پس اینجا خیلی حالم با این بیزنسی که الان دارم توش کار میکنم خوبه. میتونه این در ابتدا تو انتخاب نقش داشته باشه، ولی به نظرم میاد وقتی که داریم در واقع سینیور و سینیورتر میشیم و میریم جلوتر، خوبه که حوزه‌های مرتبط با حوزه‌های قبلیمون انتخاب کنیم که یه دانشی از غرب یکی از شرق هرچند یه جایی ممکنه به کار بیاد، ولی کمتر کمک میکنه که ما متمرکز مسیر شغلیمون رو داشته باشیم. پس در ادامه مسیر شغلی من پیشنهادم اینه که بیزنس‌های نزدیک به هم رو انتخاب بکنیم که توی رشد شغلیمون هم بیشتر کمک بکنه. خیلی عالی. یه جمله عزیزی میگفت که خوشا به حال آنان که با کار خود مناجات میکنن. خب میخوام به این برسم که یک فردی که تو حوزه تحلیل داده میخواد کار بکنه چه ویژگی هایی باید داشته باشه و آیا میتوان بدون علاقه تو این حوزه کار کرد؟ خیلی کارها هستن، فشار زیادی دارن، استرس زیادی دارن، همه اینا هست، ولی نمیدونم چرا من همیشه حس می‌کردم تحلیل داده بدون علاقه کسی کار نمی‌کنه. حداقل من تا الان کسی رو ندیدم که کسی نگه مثلا من عاشق دیتا، من خیلی دوست دارم این چیزایی که حالا مثلا این دیتا اینسایت میشه، اینفورمیشن میشه، بگه آقا من مثلا اینا رو میبینم بال در میارم، اینا وقتی این اتفاق میفته حالم خیلی خوب میشه. کلا تا حالا ندیدم. یه مقدار راجع به اصلا ویژگی‌های شخصیتی و ویژگی‌های این پوزیشن میشه بیشتر راهنمایی کنیم؟ بله حتما. خدمت عرض کنم که ببین به نظر من واقعا اولین گزینه‌ای که توی این حوزه آدما رو نگه می‌داره و باعث میشه که رشد کنن و ادامه بدن واقعا علاقه به اون حوزه هستش. چون وقتی با دیتا سر و کار داری، فکر کن به عنوان مثال میگم یک جدولی توی دیتابیس هست، یه عالم اطلاعات توشه و تو باید کنجکاو باشی، علاقه به این داشته باشی که خب حالا ارتباط اینا چیه، چه آیتمایی رو هم دیگه اثرگذار هست. ببین یه جورایی باید این تو وجودت باشه، لذت ببری از این کار، که وقتی یک خروجی ایجاد میکنی که میای چیزی که در سازمان تا الان گم بوده، مبهم بوده، هیچ کس اصلا بهش دقت نمی‌کرده که فلان پارامتر در فلان فصل یا فلان روز یا فلان اتفاقی که مثلا تو سطح دنیا داره میفته یا تاریخ خاصی هستش میتونه روی بیزینس اثرگذار باشه و هیچ کس به این موضوعات دقت نمی‌کنه. ولی یه تحلیلگر داده وقتی به این حوزه ها علاقه‌مند باشه، که قبلا هم تو صحبتم خدمتتون گفتم علاقه‌مند به حل مسئله باشه، آدمایی که معمولا تو این حوزه وارد میشن بعد از اینکه سالها تجربه کسب میکنن واقعا میتونن آدمای تاثیرگذاری در هر بیزینس باشن. یعنی من میتونم به جرئت بگم که مدیران ارشد سازمان خیلی جاها میتونن از این آدما مشاوره های خیلی خوبی بگیرن، چون دارن یک روندی رو که قبلا بوده دنبال میکنن، از تو دلش الگوها رو در آوردن، بیزینس رو شناختن و میتونن تحلیل کنن که اگر یک مسیری رو تغییر بدی بیزینس چقدر میتونه موفق تر باشه. و خب آدمی که بخواد وارد این حوزه باشه واقعا باید علاقه‌مند به این داستان‌ها باشه، به این فرآیندها باشه، آدم صبوری باشه، صبر داشته باشه. بعضن ممکنه شما با دیتاهای سر و کار داشته باشی که اصطلاحاً تو کار ما میگن دیتاهای کثیفه، یعنی هیچ منطقی روش نمیتونی اولش پیاده بکنی. و یه مثالی هست که من معمولا برای بچهای تیم خودم میزنم، اینه که شما یک پازل به هم ریخته و وقتی حوصله داشته باشی و اون رو میچینی کنار هم دیگه و یک الگو روش در میاد، تازه لذت میبری که این حجم اطلاعات به هم ریخته که بعضن حالا تو بیزینس های بزرگتر شما ممکنه سیستم های مختلفی داشته باشی که در واقع میای بین این سیستم ها که بیزینس های مختلف رو در یک هولدینگ دارن کار میکنن اثرپذیری این دیتا ها به همدیگر رو میتونی پیدا بکنی. اینکه یک خریدی به یک فروشی مرتبطه، یک تولیدی به یک فروشی مرتبطه، اطلاعاتی که شاید هیچ کس بهش دقتی نکنه، ولی شما به عنوان تحلیلگر وقتی این دیتا ها رو میاری کنار همدیگه میریزی و اصطلاحاً ما دیتا مارت میگیم، دیتا مارت ها رو تشکیل میدی و ارتباط اینا رو با دیتا مارت های دیگه در واقع میتونی پیدا بکنی که چه چیزی داره اثرش رو جای دیگه داره میذاره. یعنی شما اگر مثلا توی HR یه اتفاقی میفته، یه اتفاقی که مثلا نمودارها رو تغییر میده، اثر اون رو میتونی پیدا کنی که مثلا تو تولیدت داره اثر میذاره. خب اینا چیزاییه که خیلی از مدیران ارشد حتی شاید بهش دقتی نداشته باشن، ولی یه تحلیلیره که میاد اینا رو دقیقاً طبق صحبتی که محمد داشت این چراغ قوه رو میندازه، میگه نگاه کن
چیزایی که برای شما تاریک بوده و اصلا نمیدیدی، من دارم بهت نشون میدم که چقدر اینا میتونن به همدیگه مرتبط باشن. بنابراین شخصی که میخواد به این مرحله برسه، علاقه‌مند به حل مسئله، صبور و عاشق این کار باشه دیگه. نکته خیلی مهمی بود. تا چندین سال قبل، مثلا خیلی راحت بیشتر از 5 سال قبل، خیلی این صحبت رو میکردن که آقا شما گزارش درست رو بدین، خود مدیر نمیدونه چی میخواد. و این صحبت خیلی بود. الان حالا یه مقداری شرکت ها اومدن داده محور شدن، دیتا دریونن، بر اساس داده تصمیم میگیرن و خیلی تفاوت ایجاد شده. راجع به این طرف قضیه دیتا آنالیست خیلی صحبت کردیم. نکته‌ای که داره، خب دیتا آنالیست یک سری ابزار داره، خودش یک سری توانایی باید داشته باشه. بریم سراغ اون طرف، محل کار، یعنی اون محیطی که داره توش کار میکنه، فرهنگ داده محور باید داشته باشد که این دیتا آنالیستی که اینجا نشسته بتونه بره جلو، بتونه این پله ها رو دونه دونه برای سازمان بره بالاتر، دیتا ها رو به اینسایت بهتری تبدیل بکنه و خروجی بهتر بده. این حد گذار رسیدن از دوره صنعتی، دوره سنتی تا رسیدن به یک شرکت داده محور و دیتا دریون. به نظر شما این حد گذار باید چه جوری بگذره؟ این فکر کنم یکی از چالش‌های اصلی خیلی از شرکت‌ها باشه امروزه. قطعا همینطوره. شاید من امروز نقش عمده‌ای که واسه شخص خودم توی این بیزنس دارم میبینم اینه که این فرایند رو تسهیل بکنم. هرچند که ما امروز خب توی ماموت یک حمایت بسیار ویژه‌ای از حوزه داده محوری داریم. مدیر عاملمون آقای مهندس محمد مومنی آدمی که به شدت به داده ها اعتقاد داره، به تحلیل داده، و بدنه سازمان هم امروز به نسبت هر زمان دیگه آماده تره. اما به طور کلی اگر بخوایم صحبت بکنیم در مورد این فرایند ایجاد فرهنگ داده محوری که مشخصاً کار زمانبر، کار سخت و کاریه که به شدت نیاز به اون سافت اسکیلز داره که بتونی تعامل و همراهی همه سازمان رو جلب بکنی و با خودت همراه بکنی، ما توی این فرایند چند تا فاکتور اساسی داریم که باید اینها اتفاق بیفته. مشخصاً از اولین فاکتورهاش اون تاپ داون، تصمیم بالا به پایینیه که باید قاطعانه در اون سازمان گرفته شده باشه. یعنی زمانی که یه تیم داده، یه تحلیلگر داده، یه دپارتمان داده، فرقی نداره، قرار باشه فعالیت بکنند، به واسطه این که قرار دست بذارن روی نقاطی که دیده نشده، قرار مقایسه هایی رو بیارن جلو، قرار یه سری پیش بینی رو بیارن جلو و آدم ها از تغییر واهمه دارند. زمانی که یه حمایت کامل از سمت مالک اون بیزنس، از سمت مدیر اون بیزنس اتفاق نیفته، اول که میگم این پروژه از همون ابتدا شکست خورده است. یعنی یک حمایت همه جانبه احتیاجه که این اتفاق بیفته. به قول بعضی از سازمان دستور حکومتی میخواد این کار، و دستور حکومتی هم نه در یک مقطع، که پیوسته باید اون مدیریت ارشد پشت این ماجرا باشه و از این ماجرا و از این فرهنگسازی حمایت بکنه. یه موضوع دیگه‌ای که وجود داره اصلا دیتا لیترسی یا سواد داده هست. ببینید، من زمانی کارم خیلی دشوار میشه توی این فرهنگسازی که آدما براشون مبهم باشه قراره چه اتفاقی بیفته، آدما براشون مبهم باشه به چه دردی میخوره این کار، چرا من باید داده هام رو به خوبی جمع آوری بکنم، در اختیار یک تیمی برای تحلیل قرار بدم، اصلا به چه درد من میخوره. و این افزایش سواد داده که میتونه از طریق برگزاری دوره ها، کارگاه ها، همراه کردن پرسنل اتفاق بیفته، مشخصا خیلی کمک میکنه که آدما میبینید تو چشم هر آدمی اون برقه دیده میشه که خب پس من این فایده رو هم این تحلیل داده به نفع من داره. و مشخصا یه مانع خیلی واضح هم توی همه سازمان ها وجود داره. علاوه بر ترس از تغییر، ترس از شفاف سازی هم یه موضوعه که اصلا ازش نمیشه عبور کرد.
مشخصا توی بیزنس سنتی فارغ از این که خب یه سری هدر رفت وجود داره و یه سری جاها کار بهینه نبوده که قطعا ما هستیم تا آروم آروم این تصمیم گیری ها و اون فرایندها رو به سمت بهینه شدن پیش ببریم، نقاطی هم بوده که افرادی داشتن ازش سوء استفاده میکردن و بعضا این افراد ممکنه افراد توانمندی هم تو اون سازمان باشن، منظورم از نظر قدرت بود و خب اینا مانع میشن قطعا. و اینکه این مسیر رو پیش ببری به طرزی که اینها به هر حال یه جایی از مواضعشون کوتاه بیان، از اون شرایطی که واسهشون فراهم شده یا اون نقطه امنی که براشون ایجاد شده فاصله بگیرن و رها بکنن اون فرایند رو، کار ساده ای نیست. و در نهایت یه اتفاق جالبی که این روزها من میبینم اتفاق افتاده، خب ما اینجا یه سری دوره‌های BI داخل سازمان هم برگزار کردیم و من دیدم 10 داشبورد کوچیک داخل سازمانی امروز داره توی سازمان استفاده میشه. بچهای دپارتمان بازرگانی واسه خودشون یه سری خروجی گرفتن، یه سری در واقع از پاور بی آی استفاده کردن، داشبورد ساختن، حالا اسمشو ریپورت بذاریم هرچی. بچه‌های خریدی طرف، بچه‌های تولید و برنامه‌ریزی طرف، یعنی همه الان میبینی که اون نیازه رو احساس کردن. یعنی پس این که ما در پاسخ به یک نیازی بیایم و اهداف تولید داشبوردها و ریپورت هامون رو بگذاریم از رأس هرم برای تصمیم گیری های کلان گرفته با KPI های بزرگ تا لایه های مختلف سازمان، این امکان رو فراهم بکنیم که دپارتمان ها براشون این تولز فراهم بشه که آقا من میتونم با اون دیتای لایوی که در اختیارم قرار میگیره فرضاً تشخیص بدم که امروز کجا در خطرم، کجا باید سریعتر عمل بکنم، یا حالا بسته به هر دپارتمان تو شرایط خودش این همراهی اون سازمان رو به شدت میتونه به همراه داشته باشه. اما مشخصا اگر رفتیم تو تیم بزرگتری قطعا سختی‌هاش میفته گردن مدیران اون تیم دیتا که اون فرهنگ سازی رو هموار بکنن و زمانی که تکی میریم توی یه سازمانی خب واقعا باید با سافت اسکیل کافی بریم که بتونیم این همراهی رو جلب بکنیم و اون تعامل رو ایجاد بکنیم که مسیر رو بسازیم بریم جلو. و این موام که سفید شده نصفش واسه همین بوده، ولی با افتخار باید بگم که امروز واقعا یه همراهی بسیار خوبی رو ما توی گروه ماموت داریم، از مدیریت ارشد مالک گروه های فردوس و تمام در واقع مدیران ارشد این مجموعه که مسیرمون رو دارن فراهم تر میکنن. یه نکته خیلی مهم راجع به سافت اسکیل بگم، طبق فرمایش شما خیلی مهمه، خیلی تغییرها رو میتونه ایجاد بکنه. یه تجربه منفی از خودم میگم، اولین جایی که به عنوان مشاور رفته بودم سنم خیلی پایین تر بود، یه خودروساز خیلی معروفی بود که رفتم به عنوان مشاور یک سری کارها رو انجام بدم، با حمایت نفر اول اون شرکت هم بود. با سافت اسکیل اشتباه قطعا رفتم جلو، تجربه کافی نداشتم. بعد از 2 هفته کل دیتابیس پاک شد و یک سری دیگر از این اتفاق افتاد که پروژه همون اول به 1 ماه نرسیده فیل شد. یعنی این یکی از بزرگترین تجربه ها برای من شد که آقا هر چقدر تکنیکال از لحاظ تولز، از لحاظ علم برنامه نویسی، علم بیزینس، هر کدوم از اینا هم هر چقدر بالا باشیم ولی باز تهش بدون سافت اسکیل مثل یه زمین بایر میمونه به نظر من، اونجوری که باید نمیشه پیشرفت کرد. حالا این فرهنگ داده محور رو ما ایجاد کردیم تو سازمان، بعد چندین سال میرسیم به این که آقا ما چند مدل تحلیل داده داریم. هر کدوم از این مدل ها که جلوتر میره پیچیدگیش بیشتر میشه و از یک طرف دیگه اون عدد ولیو، اون ارزشی که ایجاد میکنه بالاتر میره. اولیش میشه، حالا اسمای انگلیسی شما ازش میگذرم، مدل اول میگه در گذشته چه اتفاقی افتاده، شروع میکنن یه سری هیستوریکال دیتا رو جمع میکنن نشون میدن. مدل دوم میگه حالا این اتفاقهایی که افتاده به چه دلیلی بوده، چیزی که ما خیلی وقتا نمیبینیم تو شرکت ها، فقط یک سری ترند میبینیم بدون دلیل. میگه اینجا فروش من رفته بالا، اینجا اومده پایین، اینجا این اتفاق افتاده، اینجا صفر، اینجا رکورد زدم، هیچ دلیلی هیچ جا ثبت نمیشه. مدل سوم میره سراغ تحلیل پیش بینی، بگه آقا مثلا 1 ماه بعد چه اتفاقهایی میتواند بیفتد، 2 ماه بعد چه اتفاقهایی میفته. و مدل آخر که واقعا کمتر جایی میشه گفت از همچین مدلی استفاده میکنن، میره سراغ این که حالا بخوایم اگر این اتفاق بیفتد چه کاری باید ما انجام بدیم.
به نظر من چیزی که توی این مارکت توی ایران من خودم دیدم با تجربه خیلی کمی که دارم، اکثرا میرن سراغ هیستوریکال دیتا. راحت ترین کار کلشون میارن و میگن ما دیگه دیتا آنالیستیم، ما فلان شدیم، ما رسیدیم به اینجا، شرکت ما تاپ آف اج و همه این صحبت ها رو میان میکنن. چجوری این مرحله ها رو بریم؟ هر کدومش به نظر شما مهدی جان، هر کدوم از این مرحله ها کی نیاز ماه؟ قاعدتا همون اول نیاز پردیکشن واقعا نیست برای هیچ سازمانی که هیچ دیتایی نداره هیچ نیاز به پردیکت هیچ چیزی نداره. تو اول باید ببینید چه اتفاقاتی در گذشته افتاده، چه اتفاقاتی داره میفته الان، دلیل اتفاقات چی بوده و بعد برسی به پردیکت. به نظر شما این مراحل باید چجوری طی بشه و به صورت سالم جلو بره؟ ببین من یه تجربه رو توی یکی از شرکت‌هایی که اجرا کردیم و خدمتتون عرض می‌کنم. ببین دقیقاً همین فرمایش خودت. یه شرکتی که تأسیس شد هنوز 1 ماه از کارش نگذشته بود، گفت من داشبورد می‌خوام برام درست بکنید. خب دید اون این بودش که همه چیز رو کنترل کنه، یه حالت مانیتورینگ براش داشته باشه که خب اولش ما میگفتیم الان به درد تو نمیخوره واقعا با 1 ماه دیتا، ولی خب اون با دید مانیتورینگ نگاه میکرد. ولی واقعیتش همینه، شما حداقل به نظر من باید 1 سال شرکت کار کرده باشه، فصول مختلف رو رد کرده باشه، حالا با توجه به بیزینسش و مدل بیزینس که داره کار میکنه. شاید یه بیزینس در 1 فصل بتونه بیاد تحلیل بگیره، یه بیزینس ممکنه 1 سال و بیشتر. به نظر من حداقل 1 سال از کار یک بیزینس باید رد شده باشه که تحلیلگر تازه بیاد ورود بکنه، اطلاعات رو بیاره، روشون الگو در بیاره و اینکه ببینه حالا توی اون بیزینس اگر بحث فروش هستش چه اتفاقاتی داره میفته، اگر بحث منابع انسانی هست چه اتفاقاتی داره میفته. و بعد از 1 سال در واقع این اطلاعاتی میشه که تازه بشینن روش و بررسی کنن و تحلیل بکنن. توی این قسمت ترکیب کار در واقع آنالیزور و دیتا ساینس خیلی نزدیک به هم میشه. اگر قرار باشه که یک شرکتی از این ابزار استفاده بکنه و بیاد بهبود بده کارهاشو و از یه سری موارد پیشگیری بکنه، در واقع این 2 تا دانش رو باید در کنار همدیگه داشته باشه که بتونه روی در واقع دیتاهاشون الگوهای مناسب رو در بیاره بابت پیش بینی کردن یه سری از موارد و در واقع به اون مرحله‌ای برسه که دیگه بیاد سیستم بر اساس دیتاهایی که کار کردن توی سیستم موجود هستش بهش ریکامند بده که شما بهتره که مثلا قیمت گذاری رو طبق الگوهایی که ما داریم و طبق فروشی که در 1 سال یا 2 سال گذشته داشتی بهتره که مدل قیمت گذاری اینجوری باشه تا بتونی فروش بیشتری داشته باشی، یا در فلان تاریخ با این مبالغ تخفیف بدی. که عوامل تاثیرگذار خیلی زیاد هستش. مثلا تو بیزینس های مختلف که بحث مثلا ریتیل باشه، خب شما میبینی حجم فروش در یک تاریخ های خیلی بیشتر میشه و در واقع بیزینس ها بر اساس همین الگوهایی که از دیتا ها در میارن اگر تخفیفات درستی ندن مطمئنا بیزینس رو دچار مشکل میکنه و بدون حساب و کتاب. ولی علم دیتا و در واقع دانشمند داده بر اساس اون اطلاعات و ابزارهایی که داره میتونه در این موقع بیاد ورود کنه و اون ریکامند های مناسب رو بده که در واقع شرکت هم از بابت بیزینسش متضرر نشه. خیلی کانسپت درستی هست این. یعنی ما توی شرکت ریتیل اینجوری برنامه ریزی میکردیم، میگفتیم که اوکی دیتاهای 3 سال گذشته رو بررسی میکردیم، نیاز مشتریات، درخواستشون، باجت میگرفتیم یه عدد سنگین برای اون موقع که حالا واردات آزاد بود، واردات پوشاک، مجوز در واقع باجت میگرفتیم که بیایم یه حجم زیادی از کالاها رو تا حتی سایز، رنگ و همه اینا رو بر اساس دیتایی که داشتیم وارد میکردیم و خب این پرفورمنس رو به صورت خیلی خوبی بالا میبره. یعنی اون خواب سرمایه رو کم میکنه، کش فلوی کمتری درگیر میشه و خیلی المان‌های دیگه که کنار هم هستن. خیلی صحبت کردیم راجع به اتفاقات درست. ما حالا قبل از این پادکست با هم دیگه یک گپی زده بودیم. توی ماموت داره چه اتفاقی میافته؟ چون اینا خیلی یه سری سیستم های واقعا جذابی پیاده سازی شده. توی ماموت الان در این لحظه برای تحلیل داده چه اقداماتی صورت گرفته و چه زیرساختی فراهم شده؟ خدمتتون عرض کنم داریم صحبت از یک کار تیمی میکنیم. داریم صحبت از کاری میکنیم که نه تنها تیم تحلیل داده که تیم‌های زیرساخت و امنیت که بستر در واقع
نگهداری دیتا و نگهداری سامانه های ما رو به عهده دارند خیلی نقش پررنگی دارند. داریم صحبت از تیم ورکی میکنیم که تیم SAP ما که داره در واقع ERP SAP ما رو نگهداری میکنه نقش خیلی پررنگی داره و هر روز رو به توسعه هست. همطور تیم دیگه‌ای داریم که یک در واقع ERP به نام سیما رو توسعه داده و اونها هم بستر بسیار خوبی برای ارتباط با دیتا یه سری دیگه از شرکت هامون فراهم کردن. یک تیم ورک جامعی رو داریم ازش توی ماموت صحبت میکنیم که همه اینها تحت برندی به نام ماموت دیجیتال داره اتفاق میفته و جمع این اتفاق که از یک زیرساخت توانمند و رو به رشد، از سیستم های اطلاعاتی صحیحی که هر روز رو به در واقع ارتقا هستند و سامانه های دیتایی که وارث نتیجه فعالیت تمام اینها میشه صحبت میکنیم. خدمتتون عرض کنم امروز توی ماموت، حالا همینطور که از دپارتمانا اسم بردم، ما مشخصا با 10 شرکت سر و کار داریم که زیر مجموعه هلدینگ بزرگ ماموت هستند و هر کدوم از اینها دارن از سیستم اطلاعاتی متفاوتی استفاده میکنن. بعضا از ERP تولید شده توی گروه خودمون یعنی سیما دارن استفاده میکنن و تعداد قابل توجهی از ERP SAP دارن استفاده میکنن و سامانه های دیگه‌ای که تو حوزه های فروش، CRM و موارد مختلف دارن فعالیت میکنن. خب در اولین مرحله یه بستر فیزیکی واسه ارتباط این سامانه های اطلاعاتی با لایه دیتا انجینیرینگ ما فراهم شده. خب این یه فعالیت، یه زیرساخت قابل توجه و امنیه که روش کار زیادی شده. بعد از اون خب تیم دیتا انجینیرینگ ما هستند که مشخصاً دارن دیتا رو با استانداردهای مختلف و به شکل‌های مختلف دیتا خام رو استخراج میکنن و میارن جلوتر و این دیتا رو پریپیر میکنن برای اینکه اولین گام‌های تحلیل روش شروع بشه. خب ببینید ما وقتی توی یه سازمان چند شرکتی و توی هلدینگ وارد میشیم یه مفهوم دیگه‌ای رو باش طرفیم به نام مستر دیتا یا دیتا مسترینگ. یعنی اینکه شما اگر دیتاهایی با استانداردهای مختلف داری باید اینها هم استاندارد بشن، اینها باید هم زبان و هم الفبا بشن برای اینکه بتونی اینها رو به تحلیل بکشی و بتونی تو لایه‌های بالای هلدینگ اینها رو در قالب یک KPI مشترک به نمایش بگذاری. حالا بماند که ما بیزنس‌های مختلفی داریم از جنس بازرگانی، از جنس تولید، از جنس خدمات پس از فروش و هر کدوم از اینا KPI خاص خودشونو داره. ولی در لایه بعد از دیتا انجینیرینگ بسته به تمام این مواردی که عرض کردم خدمتتون ما بحث مستر دیتا رو داریم. پرانتز باز بکنم این وسط. نکته خیلی جذابی که هست که شاید خیلیا بدونن و یک سری از افراد ندونن، اصولا هر شرکت، یه شرکت خیلی نرمال میگه آقا من 3 سیستم دارم، یه سیستم حسابداریه، یه سیستم فروش، یک سیستم هم میتواند برای HR باشه. دیگه کمتر از این خیلی نیست ولی بیشتر از این میتونه باشه، انبار اضافه بشه و حالا چیزهای مختلف دیگه. الان چیزی که ما داریم راجبش صحبت میکنیم برای دیتا انجینیرینگ برای چندین شرکت هست که هر کدوم یک تعداد زیادی دارن، زیر سامانه‌های زیادی، یک تعداد زیادی جزیره است و یک اینتگریشن این همه سیستم های مختلف، دیتابیس های مختلف، هر کدوم داستان خودشو دارن، اینتگریت کردن اینا واقعا یه کار خیلی عظیمیه. به راحتی اصلا نمیشه این کار رو انجام داد. آره مشخصا. خب از نقطه‌ای که دیتابیس ادمنستریتورای ما نشستن تا نقطه‌ای که بچهای تیم دیتا انجینیرینگ ما واقعا ببین بچه‌هایی داریم که خوره کارن، یعنی بسیار جستجوگر، بسیار بچه‌های پرحوصله، بچه‌هایی که الفبای دیتا رو خیلی خوب میفهمن و تایپ‌های دیتا رو میفهمن، دیتا پایپلاین‌ها رو خیلی خوب میفهمن، ابزاراشو خیلی خوب بلدن. خب ما استک دیتامون بیشتر بر پایه استک مایکروسافت، یعنی از SSIS داریم تو این لایه استفاده میکنیم. خب دیتا انجینیرهای ما تو این لایه دارن فعالیت میکنن که خب تعداد قابل توجهی از تیم ما هم به این عزیزان اختصاص داره. بعد از اون بحث مستر دیتا رو داریم و دیتا مسترینگ رو داریم و در لایه بعدی بحث ویژوالایز کردن داده ها رو داریم.
خب ببینید ما توی تیم دیتامون علاوه بر این که لایه‌های مختلفی از توانایی‌های فنی رو داریم، عضو ارزشمندی به نام دیتا تک لید داریم که خب یه آدم سینیورتره به نام مهدی بهشتی که مهدی حوزه دیتا رو تو حوزه‌های تکنیکال و ایشوهایی که واسه بچه‌ها اتفاق میفته به شدت کمک میکنه که اشکالاتشون برطرف بشه. و حوزه مسئولیت کل تیم دیتا که بحث حالا ما بیشتر پوزیشن دیتا پروداکت منیجر بهش اطلاق میکنیم ولی مدیریت کل تیم دیتا رو داره هندل میکنه خود مهدی هست که یه آدمیه که بیزنس رو خیلی خوب میفهمه، مسائل تکنیکال رو خیلی خوب میفهمه، مهارتاش از جنس تعامل و اینکه در واقع شاخص‌های دیتا رو و اینکه چطور میشه از دیتای خام به این شاخص‌ها رسید موضوعی که سالها روش کار کرده و همه اینا در کنار هم باعث میشه که یه راهبری خوب تو تیم دیتا بتونه انجام بده و پروژه ها رو در واقع سوق بده به سمت اینکه به یک تحلیل درست برسه. ما امروز یه پوزیشن جدیدی رو تو تیممون داریم اضافه میکنیم، یعنی شروع کردیم این کار رو که متمرکز روی حوزه دیتا کوالیتی هست و داریم کیفیت داده ها رو رشد میدیم. حالا از بیس باید تحلیل بشه اصلا رو فلان حوزه ما کوالیتی دیتامون چقدره. ما تو هر داشبوردمون علاوه بر حالا اون نمودارها و ویژوال هایی که داریم به نمایش میذاریم یه دونه شاخص دیتا کوالیتی هم داریم که خودش چندین زیر شاخص داره که بهش وزن داده شده و رو این داریم کار میکنیم. اما اینها از نظر تیم و از نظر فنی. اگر بخوایم نگاه بکنیم که از اون متد این که ما نگاه به هیستوریکال دیتا کردیم، نگاه به در واقع حل مشکلات کردیم یا داریم سمت پردیکتیو آنالیسیس میریم، مشخصاً انقدر حجم کار زیاده که ما همچنان رو هیستوریکال دیتا متمرکز هستیم و اولین لایه هایی که بتونیم سمت پردیکشن بریم رو داریم شروع میکنیم. مشخصاً راه طولانی داریم، این هیچ شکی توش نیست و به نظرم همینی که امروز اتفاق افتاده یه دستاورد بسیار بزرگه و خیلی ارزشمند در واقع تلقی شده توی سازمان ما هم. ولی اینکه این رو پایان کار بدونیم نه، مشخصا میدونیم که ابتدای راه هستیم. اینکه اشکالاتمون رو ندونیم نه، هر روز سعی میکنیم خیلی به چشم نقد به خودمون نگاه بکنیم و ببینیم چقدر کارهایی هست که هنوز نکردیم. و از جنس اتومیت کردن دیتا فلوها ما همچنان برخی از دیتا فلوهامون دستیه، یعنی ما هنوز داده‌ای داریم که داره از اکسل ایمپورت میشه میاد، ولی با افتخار باید بگم که ما از در واقع معدود شرکت هایی هستیم که توی کشورمون حوزه بیزنس ورهاوس های SAP رو پیاده سازی کردیم و داریم از اون بهره برداری میکنیم. مشاورای خیلی خوبی داریم، آقای رامین صادقی رو کنار خودمون داریم، آقای بهمن منافی رو کنار خودمون داریم و دوستان بسیار ارزشمندی که دارن به ما کمک میکنن توی این حوزه و ما هر روز داریم این فرایند اتومات کردن و لایو بودن دیتا رو کامل تر میکنیم. خیلی عالی. یه صحبتی داشتیم راجع به این که تقریبا شما اولین آفیس فینتکی هستین که یک سرویس چال وسط آفیس دارین. فکر کنم اینو میشه گفت اولین شاید تنها. خیلی چیز روتینی نیست که سرویس چال کامیون توی یه آفیس فینتکی باشه. اگه امکانش باشه یه صحبتی هم اونجا داشته باشیم و اون فضا رو حتما نشون بدیم. و اینقدر الان صحبت کردیم راجع به این که افراد چه جوری وارد حوزه دیتا بشوند، با چه مایندستی جلو بروند، شرکت ها باید چه کاری انجام بدن، همه اینا رو صحبت کردیم. من یه پیشنهادی داشتم اگر شما موافق باشین. شرکت ما روبینا هلدینگ حمل و نقل بین المللی هستش، توی این زمینه فعالیت میکنه. شما در زمینه خودروسازی و شرکتاتون حالا در زمینه‌های دیگه هم هستن. یه حالتی مثل کارگاه طوری باشد که بیایم یک سری رزومه بگیریم از افرادی که علاقه‌مند به این فیلدن، چند جلسه چه به مهمانی شما، چه به میزبانی شما، چه به میزبانی ما، بیان دوتا محیط رو ببینن، یک سری صحبت‌ها توسط افراد خبره تیم شما، افرادی که حالا در هلدینگ روبینا حضور دارند و اونها هم در کار خودشون خیلی خبره هستن.
یه صحبتی انجام بشه و یه همچین کارگاهی برای افراد فرش گریجویت، افرادی که زیر 22 سال سن دارن، کسایی که خیلی سابقه کاری بالایی ندارن و دنبال ورود به این کارن و یک سری سرنخ میخوان، یک سری اطلاعات اولیه میخوان، چون ورود به این حوزه واقعا خیلی سخته. یعنی نیروی جونیور یا کارآموز خیلی استخدام نمیشه و نیروی خوب هم خیلی پیدا نمیشه. یعنی دو طرف این داستان هست. من اینجا میخواستم ازتون تقاضا بکنم اگر همچین بستری وجود داشته باشه، با همکاری 2 شرکت به همچین دستاوردی برسیم. شما موافقی مهدی جان؟ بله 100% از این که البته من کنار محمد خیلی چیزای خوبی واقعا یاد گرفتم و همیشه هم خود محمد میگه واقعا توی این حوزه آدم هرچی بیشتر یاد بده خودش بیشتر یاد میگیره و قطعا استقبال میکنم از اینکه هر عزیزی که دوست داره وارد به این حوزه بشه، هر کمکی از دستمون برمیاد، راهنمایی باشه، آموزش باشه، در خدمتشون باشیم. شما هم نظرتون زنده باشید. اول که بگم مایندست آقای مهرزاد فردوس که مالک گروه ماموت هستند به شدت مایندست بازی، یعنی ایشون از اومدن جوانها، دانشجوها و این قشر آدما توی ماموت به شدت استقبال میکنن و ما یه دپارتمان جذابی داریم به نام ماموت پلاس که تو دل ماموت دیجیتاله و آقای دکتر سعید رضایی دوست خوب من مدیر این مجموعه هستند. اصلا وظیفه ما در ماموت پلاس این هست که بتونیم آدما رو بیاریم، ارتباطشون رو برقرار بکنیم، بهشون چیز یاد بدیم، ازشون یاد بگیریم، پروژه تعریف بکنیم از این جنس. فکر میکنم بعد از جلسه قبلیمون آقا مهدی داشت با یه خانومی از جنس دانشجوهای دانشگاه تهران پروژه دکترا تعریف میکرد که یه پروژه دکترا تو حوزه تحلیل داده بیاد داخل ماموت تعریف بشه. فضای کار رو امکانش هست بریم با هم دیگه یه نگاهی بکنیم؟ آره با کمال میل. من فقط یه خاطره از روز اولی که اومدم بگم. خب مشخصا بحث راهکارهای داده محور یا دیتا دریون سولوشنز مأموریت من و تیمم بود. روز اول که در سالن رو باز کردم دیدم خدایا یه سالن وسطش یه کامیون و یه تریلی پارک شده و یه آفیسی داره که یه تعدادی نشستن و اینجا یه شرکت تحلیل داده، راهکار داده محور قرار باشه. و خب چون ما یکی از رسالت هامون توی ماموت کانکت بحث خودروهای متصله و خودروهای تجاری متصل، در واقع ما آزمایشگاه فوق حرفه‌ای در اختیارمون قرار گرفته با ابزارهای واقعی. کامیونا واقعاً پروداکت‌ها در اختیار ما قرار میگیره که بچه‌ها روشون تحقیق توسعه انجام بدن و اینطوریه که ما علاوه بر داده‌های سازمان که داریم روش کار میکنیم، مشخصاً داده‌های خروجی خودروهای متصلمون رو هم که محصول IoT مون هم داخل گروه داره ساخته میشه اونجا تحلیل میکنیم و روش کار میکنیم و این یه ترکیب خیلی جذاب و کامله که به نظرم جذاب شما هم تشریف بیارید. واقعا ارزش دیدن داره. زنده باشید. خیلی ممنون. باعث افتخار. خیلی ممنونم از هلدینگ ماموت که این جلسه رو افتخار دادن به ما رو دعوت کردن اینجا. در خدمت دو تا عزیز بزرگوار محمد جان و مهدی جان بودیم. تا پادکست دیگه خدا نگهدارتون. خدا نگهدار.